روزی روزگاری دختری بود آرام و مهربان، اما همیشه نگاه‌ها و حرف‌های اطرافیان او را زخمی می‌کرد. هر بار که سکوت می‌کرد به او می‌گفتند مغرور است. هر بار که گریه می‌کرد می‌گفتند ضعیف است. هر بار که می‌خندید می‌گفتند بیخیال است. هیچ کس او را آنطور که بود نمی‌دید. دختری پر از احساس، پر از رویا، اما خسته است. قضاوت‌های بی‌پایان. یک شب وقتی دلش پر از غم بود و در گوشه‌ای نشسته بود، صدایی آرام در دلش زمزمه کرد: تو همانطور که هستی زیبا و ارزشمندی. قضاوت‌ها سایه اند، اما حقیقت تو روشنایی است. هیچ کس نمی‌تواند ارزش تو را کم کند مگر اینکه خودت باور کنی. دختر سرش را بلند کرد، اشک‌هایش را پاک کرد و برای اولین بار حس کرد کسی او را فهمیده. آن دلجویی کوچک مثل نسیمی نرم زخم‌هایش را آرام کرد. از آن شب به بعد هر بار که کسی او را اشتباه قضاوت می‌کرد به یاد آن زمزمه می‌افتاد و با لبخندی آرام می‌گفت من همانم که هستم و همین کافی است.